خوشگله که با فرسایش آب و باد به وجود آمده و میلیون ها سال خدمت داره. خیلی خوشگله، بریم ببینیم. این مسیر اولیشه، بریم به سمت دره ها. با من باشید. نمونه این دره ها رو توی آمریکا میتونیم پیدا کنیم. حالا کشور خودمون توی دسفول، توی قشم و عسلویه شبیه اینا رو داریم و اونا هم هر کدوم جداگانه زیبایی خاص خودشون دارن و فوق العاده. من عاشق این فرسایشم، واقعا یکی از جذابترین پدیده های طبیعی، خیلی زیبا.